هر دویمون موندیم یشر. لیلا اما تو نکشتی. من با تو گفتم همین طوریه، با تو گفتم که همین طور بشه. اقلیم باور کردی ابله. باید دیگرم او رو دوست بداشتم. من هم او رو دوست بداشتم. من او رو خیلی دوست بداشتم. ابله یشر نمک جان تو باشید. پسرم دیر نکن، فکرم همیشه در توست. من حقم را حلال کردم، راهی سفید. آخر یک مسافر نمیرسد. کان بیرون رو مزارت کن. یشر فیگیل مسافر رو نیفتم. بویم رویم. اما حاضر چه میبرایم؟ خانم موسیه اجازت نمیدهند، بر اومدن نمیمانم. میخواهید که با تلفن گپ زنید؟ رو خیلی پزمون شدید. در اینجا رقم تلفنشون بود. میخواستم با خیریدین فیگیل گپ زنم. با حجرهشون پیوست کردم. میتوانید؟ چی گفتید؟ در بیمارخانه؟ آقای دکتر حالشون خوب است؟ احوال پدرم چی می شود؟ متاسفانه ساعتهایی به شمار مانده است. دعا کنید تا دونوری موافقه یافت شود.
چرا با بیمارخونه رفتن؟ برای معاینه رفتند. این دست باشد برای چی میره؟ آخر خانم آسیه اجازت نمیدهند که. من زود برمیگردم، میبینم و برمیگردم. زود برمیگردم. شما از حجره نبرید. مایلش این دومه خیلی خوب شده است. تشکر. اگر خواهی باز میارد، هر وقتی که خواهی. البته اگر بازویی. تشکر. خوراک یک طرف ایستد، خانتان هم مثل قصر. شبانه کی میدونه چه خیلی زیبا میشود اینجا. شما در کجا زندگی میکنید؟ ما؟ بله. برای گفتن زبانم نمیپیچد. خانه ما یک خسکپه است. خانه ها بالای هم، تلویزه ها به جانبی هم دیگر می نگرند. کوچیدن میخواهم، اما البته به این پول لازمه. مادرت کمک نمی کند؟ آخر او از پس کداممان گردد؟ چندین سال است که مویهایش را برای ما جارو کرده است. مادری من بهترین مادر است. نمیگذارم که به یک تاری مویش ضرر رسد. آخر اون مادر از کسی دیگر نه. من هم فرزند دارم، برای همین میدونم اگر 5 دقیقه نبینم نفسگیر میشوم. شما فرزند دارید؟ خانم آسیه. چی شد فریده؟ من یک خبری بد گرفتم. ای فریده، آخر تو کی خبری خوش میگیری؟ خسورم در دم مرگ بوده است. با اونجا میروی؟ اگر اجازه دهید. فریده به من گوش کن، وقتی که برگشتی این مسئله رو دیده میبرمی. ساعتهای استراحتیت از کاریت زیاد شدند. ببخشید خانم. انا همین خیر. تو به کار گرفتنمون زاره میکنند. اکنون کار کنید گفتم ما زاره میکنیم. اگر این قدر شما رو ناراحت کند از کار پیش کنید. خیر، هیچ گپ نی. من سری تو رو گرم کردم، اهمیت ندید. با خدا خونه‌تون با من معقول شد. حوض هم دارد؟ نه خود. البته هر وقتی که خواهی میتوانی استفاده کنی، یعنی وقتی گرمی. تشکری زیاد. با خدا به خونه رفتم مادرم رو سرزنش میکنم. مادامی که شما رو میشناخته است، چرا پیشتر ما رو شناس نکرده است؟ خانم آسیه یک مهمان اومده است. کی؟ یک جناب، همسر خانم. گوی درآید. روز بخیر. انشاءالله شما را ناراحت نکردم. نه خانم. مرحمت. تشکر. جانم. مادر، اینها برای چی؟ انجام های شر است. آنها رو خون داشتن. در راه دور می روند؟ نه، راه دور نمی روند. همین فیل برای یک چند روز. پدرت برای چی آمده است؟ روزهای آخر پدر و دختر دوست شده اید. در برای کودک ها گپ زده؟ نمیخواد همیطور؟ راست میگوید دخترم. من از اول گفته بودم این کودک است. کودک همیشه میشود. اول تو صحت شو. اگر حالا فرزنددار شوید فردا خودت دست به زانویت زده من چیکار کردم میگویی. آخر او راست میگوید. الو، همینجاست. من مادرش هستم. مادر! پسرم،
ما حاضر به طیاره میشینیم و پرواز کرده میرویم. با کجا میرویم؟ با جای دور. مادرم همراهیمون نمیروم پدر. او با ما رفتن نخواست. از این پس پدر و پسر تنهاییم. مرحمت. تشکر. بینندگان محترم، امروز در اتومگذاری مرکزی شهر استانبول یک جنایت وحشیانه صادر شده است. احوال جبردیده که به 15 کار زده خیلی وضعی است. حالا در خصوص جنایت چیزی معلوم نشده است. یاشار! چنجیر است؟ یاشار! شراب آروم باش شراب یاشار! کاپتان آروم شین شراب یاشار! یاشار! یاشار خود را بلند گیرید مادر جان. آرام شوید. مادر جان آرام خود را بلند گیرید مادر. خواهش میکنم مادر جان. آرام شوید مادر جان. شد آرام شوید. بیاید مادر جان بیاید شیرید مادر جان. آرام شوید مادر جان آرام شوید. مادر آرام شوید. پسرم لباسهایت را ته کرده در جوزدانت گذاشتم پسرم. یاشار پسرم. مادر بس مادر آرام شوید. مادر خود را به دست گیرید. مادر علی چی باید؟ مادرم خوب هم آرام شوید مادر. محمد خواهری خاطی مادر جان آرام شوید. پوشته مادر جان آرام شوید. یگر شما بهتر شوید از اینجا. عدیلا در کجا هستم خاطی؟ مادر دادم میکشم او رو. خدا میکشم او رو. عدیلا بکشم مادر کی ماست؟ او کشت مادر پسرم را او کشت. آخر مادر جان ینگم چیزی رو نمیدانم بفهمید. میدونم همش رو او شد مادر میدونم. بس کنید آخر مادر. در کجا مادر شد کن. چه باز مادر جان. آرام شد. Hastane önünde incir ağacı, anam acı. Doktor bulamadı bana ilacı, anam ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, anam ilacı. Baş tabip geliyor yaramdan acı, anam
da düştüm yüreğime dert oldu. Anam dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu. Anam yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze. Anam vay düze. Yönünü çevirin sıradan yüze. Anam vay yüze. Yönünü çevirin sıradan yüze. Anam vay yüze. Garip kaldım yüreğime dert oldu. Anam dert oldu. احوالش چگونه است آقای دکتر؟ او زنده میماند. من به خانه رفته شوربا میپزم. وقتی که به خود بیاید گرسنه ام میگوید. مادر آخر خوراک‌های بیمار خانه رو خورده نمیتواند. پسری من صحت میشود. کاری از دستمان آماده را کردیم. بیمار خون زیادی را از دست داده است. چی طور یعنی؟ پسری من مرده است. او مادرش را نمیگذارد. متاسفانه معاینه سری بیمار از کار مانده است. Hastane önünde incir ağacı. Anam acı. Doktor bulamadı bana ilacı. Anam ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı. Ana ilacı. احوال اگرشان چقدر است؟ خوب است. خیلی خوب است. خدا رو شکر. خوب است پسرم.
با اوکراو و پودینه. بویش رو هیستم و به خود می آید. یاسومن مادرم آمدند. بله کمی پیش آمدند. درباره یاشار خبری خوب شنیده خرسند شدند. چه خبری خوب؟ مادرم گفتن که خوب هستند. امیر یاسومن اکرم دردمی من با پسرم هیچ چیز نمیدیم، لیکن من شوربای کردم رو با او پنهانی میدیم، با اوکراو و پودینه. اوکراو رو خیلی دوست میدارد. دوست میدارد اوکراو رو پسرم. مادر نمکش کم اومده است. مادر اگه یاشار خوب است. یاشار چرا دیره میکنی؟ من دیره نکرده ایستادم کو. نگر شوربا میپزم. من این شوربا رو بهوده میپزم. خوب است یاشار، خوب است. شوربا رو خورده صحت میشود. بوی شوربای مرغی اوکراو و پودینه دارو حس کرده زود به پا میخیزد. بوی خوش. یگان امید هست آقای دکتر؟ متاسفانه چیزی که گفتم معنی سرش از کار مانده است. چی همینطور اکنون از کار ماندن دلش تا انتظار میشویم؟ دعا کنید که از کار نماند، زیرا نفری که به دل او احتیاج دارد پدرتان. با دل یاشار میتواند دوباره به حیات برگردد. دخترم پدر باشکن چی شد؟ یکون چیز میخواهید؟ خیلی زیبید است. کودکان در کجاید؟ در خانه هست. شما که سیحت شدید میارم. اونها را بیار. پدر این طور نگوید التماس. وقتی زیاد ندارم. کودکان را بیار. باز کمی دیگر دیگر؟ مایلش نه او به برای قند است. لازم نیست باز زیاد نخورند. همین طور نه جانکم. جانکم تشکر که فکری مرا میکنی. تشکر میخواهم فهمیدم چند سال بزایله دارید؟ دو نخواد که 4 سال شده باشده. البته
از خوشبختانه گذشتن حیاتمون چطور گذشتنش رو نمیفهمیم. بله، سالها پسیسه شدند. شما فرزند ندارید؟ در این خانه کلان خودتان تنها زندگی میکنید؟ البته تنهایی دشوار است. مثلا من فکر میکنم بی پینار زیستن نمیتوانم. او خدا نشان ندهد. او خوشبختی حیات من است. همین طور نکم. جانم، تو تنها زندگی کردنی خانم آسیا را از کجا میدنی ها؟ کمال راست میگه. نه دیدی این وقت تنها نمیمونم. شما میآیید همین طور؟ البته نخود نآییم. مادامی دکانه نزدیک خشتامانم هستید، شما نیز مادرم نیستم میشاید. همین طور نیم؟ همین طور نشین نکم. شما دعوت کنید من همان زمان میآیم. اگر نآمدم لازم شود همه کودکانمان را هم گرفته میاریم. اگر خواهید شب هم نیستیم. همین طور نیجا نکم. کجا نشیدی نکم از خلق میشد. خوش کی بوده است؟ نمیدونم. یک زنی جوان از پس شوهرش اومد. خانم آسیا اونها رو خوب پیشواز گرفت. یک جوی صحبت کرده میخندیدن. و این زن چیزی شده است هیچ گروه اینقدر خصوصا ندیده بودم. با خانم آسیا که میشوند نفهمیدی؟ شاید خش و تبارشون، یعنی از طرز گپزنیشون چوچی. یک بار عکس آنها را گرفته به من روان کن. چه خیر؟ تلفن نداریم اگر با آن دو عکس گرفته فرست. کنی بینیم آنها کی باشند. آقای کمال، شما با چی کار مشغولید؟ با خدا از دستم همه کار میآید. یکان کار هست کارگر لازم. همه گونه کارها را میکنم. اگر خواهید در شرکتمون شما رو به کار میگیرم. نه لازم نیست. در یک جای خوب کار میکند. کارش هم به اون خوب است. همین طور نیست؟ البته کارم خیلی خوب است. از سر تا بیگو زبانم از حلقه میبراید. همه کار دشوار است. خیر، مایل شما اکنون رویم. همین طور نیست؟ با اجازت شما. با کجا جانکم؟ نوکه آمدیم چرا سراسیمهی نگر بیگم شده ایستاده است. یک بار خورشم را هم خورده بعد میرویم. راست میگوید. فراموش کردم. حاضر من به دیلک میگویم برای شما یگان چیز تیار میکنم. نه زحمت نکشید. لازم نیست. من کودکم را در خانه گذاشته اومدم. بهتر شما رویم. تشکر. شما را ناراحت نمودیم. خیز کمال جان رفتیم. چه علاج؟ خانم ما به خانه شما آمدیم. اگر نوبتی شما پگاه شما به خانه ما بیایید. نمیدونم. اگر وقت نداشته باشد شما رو مجبور نمیکنیم. یکان وقت دیگر میآیید. نه وقت دارم و شما رو زحمت دادن نمیخورم. خانم آسیا چه زحمت؟ البته ما مثل شما میهمانداری کردن نمیتوانیم، ولی امیدوارم ما را میفهمید. البته من حاضر براننده میگویم شما رو میفهمید. یک بار سراغتون رو میفهمد. شما خیلی مهربانید خانم. من به شما یک مکتوب میدهم برده به خانم جانان دهید. حاضر میارم. اما نه تو چیکار کردن میخوای عبایی بیاغم؟ چشم بخزد بابایی من چیکار کردنم را میدانم. آدمان تو رو بولیم کاکتوس گمان میکنند. البته گمان میکنند. تو برای چی به اینجا آمدی؟ اینجا جای تو نیست. چرا آمدی؟ گوش کن. الان قدرت کمال. من هم خواهی بیا بایستتر. اگر زحمت نشود همین رو به خانم جانان میدونم. تو زحمت نکر جانکم من میگیرم. وای چی؟ دیله کمزون ها رو میآوردی؟ شما نیز وقتی افتید بیایید. البته شما را انتظارم. هر وقتی که توانید. یعنی اگر توانید. بیر ماما
بیا افرین جانکم. کامل تو چی کار کردنت رو میدونی؟ راننده ما رو با کجا میبرد؟ همون تو چی شده است؟ 20 دقیقه است که تو رو در طلوع مجلس نگاه داریم. تماما فراموش کردم. من هم برای فهمیدن سببی چونین فراموش خاطری تو اومدم. اشیل با سر نکن. تیمور، این کارهای پنهانیت به من پسند ناومد. بعد از مجلس در این خصوص گپ میزنیم. تو من رو میشنوی؟ مجلس است میگویم. اشیل بس کن، حاضر میروم. مادر شما چیکار میکنید؟ میروم. با کجا میروید مادر؟ این چه سوال است؟ البته به نزدیک شهر شاید به خود آمده باشد. گرسنه مانده است. خنک نشده برم. مادر این را گذارید. هوشتان را به سرتان گیرید. ایستا شربو کردم خنک نشده برم. یشک خوراک نمیخورد، نمیبیند، نمینوشد، هیچ کس را نمیشناسد. مادر چرا نمیشناسد؟ من رو هم نمیشناسد. مادرش رو هم نمیشناسد. در بالای سرش ایستم هم من رو نمیشناسد. چشمانش رو نمیگشاید. نمیشناسد مادر، چشمانش رو هم نمیگشاید. من برای شربو پختم. میخیزد پسرم، تو دروغ میگویی. دروغ میگویی، همه‌تان دروغ میگویی. دخترتان هیچ چیز رو نمیفهمد. پسرم رو به خانه آورده او رو در خانه نگاه و بین میکنم. او رو به خانه میارم. مادر به کجایی که نبره دیگر فایده ای ندارد. فهمید آخر از زنده ماندن یه شب دیگر امیدمان را باید کنیم. امید؟ تو امید رو چی میدانی؟ امید این 9 ماه در بطن گرداندن است. امید این طفلت رو با آغوش گرفته شوهرت رو انتظار شدن است. امید این در وقت بیماریش برای صحت شدنش دعا کردن است. وقتی که به گنجای دور سفر کند برای برگشتنش دعا کردن است، نگراندنش امید است. به خاکم سپاری امیدت رو نمیکنم. به خدا دعا کرده جانی مرا بگیر گفتنم امید است. کدام مادر از فرزندش امیدش رو کنده است؟ نخواد از فرزند امیدت رو کنی. تو چی بودنی امید رو نمیدونی؟ چی بودنی امید رو نمیدونی؟ کدام مادر از پسرش امیدش رو کنده است؟ کدام مادر؟ منم نمیکنم.
فریده اتیلا تو در کجایی؟ در آلمانم. من از تقایم آمدم. در اونجا چی کار میکنی؟ چرا منو خبردار نکردی؟ خواطر نشو فریده. اگر کار یابم با مراد یک چند مدت همینجا میمونیم. تو با چی کار مشغولی؟ کودکانت چی حال دارن؟ ما خوبیم لیکن اکای یشار رو کار دادن. اتیلا زنده است اما احوالش خیلی وزنین است. بگذار میرد. چرا این طور میگویی؟ بین شما چی دعوا است؟ خانم نباهت هم تو رو هر گونه گپای قبیح گفته ایستاده است. من به تو حقیقت را میگویم خواهرکم. آن آدمی رو که به عیادتش رفتی یک بی‌ناموس است. او بالای خانه دار شده است. اهل عائله‌اش هم میدانستند، لیکن در آخر سزایش را دید. اتیلا ببین این کاری تو نیست. اتیلا الو اتیلا مادر حاضر کمی بهتر شده همینطور نه؟ چطور بهتر شوم پسرم؟ جگر بندم دردم من. خودتان گفتید که نباید ناامید شویم. برای پدرم حال هم امید هست. پدرم؟ یعنی اگر شما هم راضی باشید با دل یشار پدرم زندگی کرده میتواند. گوش کنید مادر، وقت کم مانده است. هر دویشان هم آهسته آهسته به مرگ نزدیک می شوند. هیچ نباشد یکیشان را نجات دهیم آخر. دل پسرم رو از من میخواهند. دل یشارم رو کنده میگیرند. مادر یشارم رو میکشند. مادر یشارم رو میکشند. پسرم رو میکشند. مادر ایستید، خواهش میکنم ایستید، نروید. پسرم رو میکشند. آقاد رو میکشند. تمام من شما رو میبرم. فهمم؟ امایلش پسرم بشم. بیاید مادر، من شما رو به خانه برم. نگرید همه ما رو نگاه میکنم. همه رو یک سو گذار. حالا هم فکری دیگر رو میکنند. آقاد رو میکشند. پسرم رو میکشند. او رو میکشند. تو فکری پدرت رو میکنی. هر کاری میخواهند کردن گیرن. نمیگذارم به پسرم دست رسانم. کسی دل پسرم رو گرفته نمیتواند. نمیگذارم پسرم بکشند. راه خوبم وقتی پیام یابی. میوبا با خانم آسیا سلام بس. البته با کجا اومدی؟ با خونم. کمال جوانی کمال تو چی در داری هست؟ تو مرا شرمنده کردن میخواهی؟ چی کار کردن میخواهی؟ همه این نقشه هایم رو برباد میدهی. با ما نفرتش میوید. پینور دوباره برایم نگاه نمیکند. کلهی تو کار نمیکند. هر قدری خودمان را فقری نشاندیم همان قدر دلش به ما میسوزد. پروا نکن، من نقشه های زیاد دارم. احوالمان را دیده خیلی زیق شده میتابی؟ البته زیق شد لیکن نه برای تو بلکه برای با تو برین ابله خانه دار شدنی من برای من زیق شده است. تو جانان عقلی را ربودید. با گپی تو میگردد. هر چیزی گویی میکند. هر چیزی گویی. تو
از اون هیچ چیز نمیگیری فهمیدی؟ نه جانم بچه من این کارا تو میکنه امیدار نیست واجن با خوش کردن من نیست امروز تو خیلی خسته شدی با تاکسی به خانه رو پاگا وقت بیا برای مادرت آمادگی بین انا دیدی من چه مهربانم امروز خیلی خسته شدی با تاکسی رو گیر پاگا وقت بیا دمت رو گیر جانکم گلکم کاکتوسم خوشم بامی بسرت کاکتوس افتاد رفتنات صدقه را گشتنات رمان کج بسته خواهش میکنم یگان ایلاجه یاب اقلا نیم ساعت هم باشد مرا از اینجا برار این کار اونقدر آسان نیست یعنی با عریضه نوشتن حل نمیشود پروکوراتور حتما تفتیش میکند از همه کمش 2 روز من آنقدر وقت ندارم پدر و برادرم در دمی مرگم آقای شرف من چی بودنی درد فرزند پدر رو خوب میفهمم برای همین هر قدری از دستم آید به شما کمک میکنم جانم لبای تو اول بلاوی به سرم اومده رو پرس نپرس همه چیز تغییر یافت پسرم رو در خونه همسایه گذاشتم رفته گیرم اقلا 15 دقیقه هم باشد در لبی ساحل صحبت میکنه میلش بیا همش رو نقل میکنم من هم در راهم به اونجا میروم خیر تو بازدید به ساحل میرویم مادر تو وجدانداری هست وجدانداری یا نه از شما عذر میخواهم یک بچه سالت نگرد مادر مهم نیست بگذار تو فرزند داری دارم دلی او رو هم همین طور گفته میگیری میگیری وظیفه‌ام حیات را نجات دادن است این طور باشد حیات پسرم را نجات ده پسرم را زنده گردان متاسفانه برای پسرتون دیگر کاری از دست ما نمی آید مادر برای جراحی به اجازت شما احتیاج داریم یعنی با دستانی خودم فرمانی مرگ پسرم را امضا کنم همین طور من قاتلم مگر من قاتل فرزندم هستم مادر گوش کنید اصلا اگر امضا نکنید هم چیزی تغییر نمی‌یابد برای یک شهر دیگر امیدی نمانده است اقلا برای نجات پدرم یگان کاری کنیم آخر خانم نباهد وقتی که دل پسرتون از کار ماند دیگر به پدرش هم فایده رسانده نمیتواند احوال شما رو میفهمم از یک طرف پسرتون از طرف دیگر شوهرتون آسان نیست لیکن در این حالت به وجدانتون باید گوش کنید با آسانی خلاص شده نمیتوانم اکنون چه ایلاد؟ کاری شده که شد از این پس روی از اون نجات کنم من را باید فکر مثل سگ بویمون را حس کرد دیگر هرگز از ما دور نمی شود ما رو از رشه‌مون خوش کردن می خواهد علاقه سر کرده است چی؟ چکار کرد؟
خانم آسیا یک لفافه پر از پول بود. چی؟ خدا التماس نگو که همه‌اش رو کمال گرفت. البته گرفت. ای فشارم بلند شد. خودم رو بد حس میکنم. تو رفته به او بگی که از این پس پول دادنی باشی به دستش نگی، به صورت حسابش گذرون. گوی که شوهرش پول رو گرفته به خیمارو عرق سر میکند. کاری کن که دلش سوزد. خدایا. خیر من میروم، دیر میکنم. یک دقیقه فردا چیکار میکنی؟ سحری بر وقت به آنجا بیا. مرا با اون به عقل تنها نگذار. فهمو؟ خیر تو فهمو. خیر. حاضر جای این گپ نیست، اما یک چیز را از تو پرسیدن میخواهم. پرسید ینگه. این راست است که یشر و لیلا خانه دار بودن، تو این را میدانی؟ تو این را میدونستی؟ بله. من از دیگه فهمیدم. به شما گفتم میخواستم، لیکن فرصت نشد. من میترسم امیر. چرا میترسید؟ شاید مادرت حق باشند. امروز اتی را زنگ زده بود، در آلمان بوده است، با کسی خبر نداده رفته است. امیر باز این کاری نباشد. من هم میدانید من هم از او شبه دارم، لیکن رفیقانم زنگ زده گفتند که یک روز پیش از حادثه اکام لیلا را پراندند. چی؟ بعد مادرم نقل کردم که از طرف خانه یک چند آدم به خانه زده در آمده به یشر تهدید کردند. آنها نیز می توانستند این کار را کنند. بیایید به دلیل یگان کس را گناهگار نکنیم ینگه، بعد او را گناهگار حساب می کنند. شما غم نخورید ینگه، با صحبت میکنیم. من یک به نزد مادرم روم. لبای خانم موسیه، نیتی به خانه آمدن نداری؟ عذر میخواهم، احوال بیمارم خیلی وزنین است. من خطورم رو پرتوس آماده نمیتوانم. خندم یا گریه کنم؟ من با تو حیرانم. دخترم تو نمیگفتی که با شوهرم ساز نمیگیرم، از او جدا میشوم؟ چرا به نزدی پدرش رفتی؟ همدردیم را قبول کنید گفته زود به خانه بیا. همین شب هم اینجا مانم خوب میشد، لیکن یعنی این رو از حد گذراندن میگویند. من خودم گناهگارم که به تو اینقدر خوبی کردم. وقتی که به خدمتگار خوبی میکنی به بالای سرت میبرم. من دیگه تو رو دوست نمیدارم. امینه تو از اینجا برم پیسرم. برم. پیسرم چشمانت رو کشو، التماس چشمانت رو کشو. یشر مرو میشونه. یشر برقصه همه خیز از اینجا رو به من. کسانی که جان تو رو خواستند شرمنده شوند، شرمسار شوند، بینند که در حقیقت مرده یا زنده. تو خواهد نشو. من در نزد در تو رو پاسبانی میکنم.
هیچ کس رو به درون در اومده نمیگذارم. جادی تو به من امانت، کسی که نداراید سزایش رو میدیم. با اون کس دورو دادن حاضر خوابشون برد. تو برو. احوالتان خوب نمی نماید. شاید به خونه رفته کمی استراحت میکنیم. برو گفتم. آپای ملیکه فریده تو رو این در دیده نشناختم. چقدر وقت گذشت. خوب هستی؟ خدا رو شکر خوبم. بخیر است؟ بیمار دارید؟ خسرو دادر رویسم. احوال هر دوشان هم وزنی است. خداوند به هر دوشان شفا دهد. آمین. فریده حالت خوب نمی نماید. از غم و درد زیاد به پا راست ایستاده نمی توانم. حالم خیلی بد است. خودت رو به دست گیر. وقتی که خودت در چنین احوال هستی به بیمارت چه خیل کمک میرسونی؟ بین هم از دستم کاری نمی آید. انتظار می شوم و خلاص. این در با بیهوده انتظار شدن نمی شود. من با این کتاب به دردم درمان پیدا کردم. به تو نیز توصیه می دهم. به درد درمان می باشد فریده. تشکر زیاد. در کجا زندگی می کنید؟ پس از خواندن آورده می دهم. این به تو هدیه. تشکر. تو بزدید. تو بزدید. آقای خیریدی چشمانت را کشا. چرا چشمانت را نمی کشایی؟ وقتی که کار از کار گذشت بعد به خود می آیی. خیز من راضی نی. من راضی نی گوی. دلی پسرم را نمیگیرم گوی. میمیرم و نمیگیرم گوی. کنی خیز با دلی پسرم چطور زندگی میکنی؟ آیا با پدر میزیبد که با دلی فرزندش زندگی کند؟ آیا با پدر میزیبد که با دلی فرزندش زندگی کند؟ خیز چشمانت را گشا. گشا چشمانت را چی خیل با دلی پسرم زندگی میکنی؟ گشا چشمانت را گشا. نمیگیرم گوی. گشا چشمانت را. بابایم بیمار شدن و خبرگیری اشون رفتن. من دیخ شدم نکرد. برای دیکوی خونم. من خون. اما بینید نگرید به شما چی آوردم. تورتی با مزه. از همه تورتی دوست داشتهتون. خیلی با مزه است. نه من نمیخورم. برای چی؟ یوسین تو هم نمیخوری؟ نه من سیرم. اینطور باشد همراه فیلمی تصویری تماشا میکنیم؟ نه نمیخواهیم. من برای امینه حکایه میخونم. من خانم ممکن است من خانم. کی این رو به شما خرید؟ بابایمون. بابایتان. من خانم حاضر عینک ها رو میمانیم و آغاز میکنیم. یکی
از 4 پیغمبری که به او خداوند کتاب نازل کرده است حضرت موسی در جنت همسایه یکی شدنش را فکر می‌کرده است. روزی از روزها باز هم همین فکر را کرده خوابش برده است. در خوابش به او چنین گفته است: در نزد بازار یک دکانی گوشت فروشی هست. صاحب آن دکان در جنت همسایه تو می شود. برای وظیفه مهم داشتنش جایش را عوض نمی کند. شناس شدن خواهی هر چیز زودتر به نزدش رفت. حضرت موسی از خواب بیدار شده به سوی بازار می رود. دکانی آن قصاب را یافته است. صاحبش در درونش مشغول کار بوده است. حضرت موسی سلام داده: من امروز مهمانی تو می شوم گفته است. قصاب هم هیچ چیز نگفته او را در کنج دکانش شنانده است. تا بگاه از کار رفتنش همراه ایستادند. وقتی از کار رفتند قصاب حضرت موسی را به خانه‌اش دعوت کرده است. همراه به سوی خانه ره سپاه شدند. قصاب البته خوراک گوشتی پخته است. اون گوشت را میده میده ریزه کرده است. بعد به حضرت موسی یک طبق گوشت داده: من یک کاری مهم دارم. شما مرا منتظر نشده خوراکتان را خورید گفته است. لیکن حضرت موسی حیران شده نخورده است و برای فهمیدن این سر از قفایش خسته قصاب را تعقیب نموده است. و باز میدونید چی دیده است؟ در دیوار قصاب یک زنبیل آویزان بوده است. زنبیل چی؟ زنبیل در دوره های قدیم با چوب سبد می گفتند. اما آنها رو زنبیل می گویند. در درونی زنبیل یک پیرزنی فرتود بوده است. در درونی سبد؟ بله، در درونی سبد. خیر، دومش چی؟ قصاب سر و روی پیرزن رو تازه نموده، گوشت های پخته ریزه کردهش رو به زن خورانده است و بعد به نزد حضرت موسی برگشته است. می‌بیند که حضرت موسی خوراکش را نخورده است. حیران شده چرا خوراک را نخوردید گفته میپرسد. حضرت موسی: تا وقت 30 سبد را به من نگویی من خوراک نمیخورم گفته است. در جواب قصاب: مادامی که سوال دادی همش رو میگویم. آن پیرزنی که در درونی سبد است مادری من است گفته است. حضرت موسی: پس چرا سبد را آویزان نمودی گفته میپرسد. قصاب: از سببی که سال خورده است قوت ندارد. در خانه کسی نیست که او را نگاه و بین کند. حیوانها ضرر نرساند گفته همین راه را یافتم گفته. برای چی؟ حیوانات چطور با او ضرر میرسانند؟ جانم، در زمانهای قدیم در اون وقتها این گونه کتهای خواب نبودند. همه در روی زمین خواب میکردند. از حشراتها پیرزنی بیچاره خودش را چطور حمایه میکند؟ حضرت موسی: تو زن و فرزند نداری گفته میپرسد. قصاب باشد خاندار شدنی بودم، لیکن از ترس آن که همسر مادرم رو ناراحت میکند تا حال به خلاصه نآمدم. حضرت موسی: سوال آخرانم را میدهم گفته است. وقتی که تو از نزد مادرت بر اومدی و به تو چیزی گفت تو باشی آمین گفتی. مادرت برایت چی دعا کرد؟ قصاب گفت: در جنت همسایه حضرت موسی شوی گفته به من دعا داد. او هر روز همینطور دعا میکند. من با یک امید آمین میگویم. در اصل من کیم و همسایه حضرت موسی است. چشمان حضرت موسی گریان شده. و قصاب: ای بنده دوست داشته خدا، دعای مادرت قبول شد. من موسایم، من همسایه جنتیت هستم گفته است. قصاب خرسندانه حضرت موسی را به آغوش گرفته او را بوسیده است. انا همین خیلی حکایه عجیب. این دفت باشد مادرم به بهشت میروم. اون نیز بابایم را نگاه بین نکند کن. ای بیمار بیچاره، غم نخور، صبر کن. بیماریت به تو درد نیو، شاید یک نمو درمان است.